به نام خالق دوست که هرچه داریم و هست از اوست. دوستان عزیزم، امروز من میخوام که یکم راجع به تولید محتوا به شما توضیح بدم و بهتون بگم که حالا چه روش‌های تولید محتوا رو انجام بدید. حالا چه تولید محتواهایی، چه محتواهایی بهتر هستن هم برای سایت ما، هم برای حالا پیج‌های اینستاگرام یا حالا کانال‌های یوتیوب و قسمت‌های مختلف. ببینید، محتواها متنی هستن، تصویری هستن و ویدیویی هستن. از اون جایی که حالا دوستان میگن که محتوا پادشاهه، هر کدومش میتونه نسبت به جای خودش خوب باشه و لازم و ضروری باشه. خب ولی خب من خودم بیشتر محتواهای ویدیویی رو میپسندم و محتواهایی که یونیک باشن. البته جدیداً هم چت جی پی تی خیلی داره خودنمایی میکنه توی این جریان ها و خیلی ها به سمت چت جی پی تی رفتن و دارن دست به دامن چت جی پی تی میشن، هم برای تولید عکسشون، هم برای گرفتن متنشون. حالا با لحن‌های مختلف از چت جی پی تی میگیرن، سناریو میگیرن، ایده میگیرن و با چت جی پی تی کار میکنن. پیشنهاد من این است که شما هم با چت جی پی تی کار کنید، ازش استفاده کنید و تو قسمت‌های مختلف باش کار کنید، خودتون هم تداخل پیدا کنید، از صدای خودتون استفاده کنید، از منظره‌های زیبا استفاده کنید تا بتونید محتوای خوب تولید کنید. البته محتواها میتونن آموزشی باشن، تفریحی باشن، کاری باشن، تبلیغاتی باشن، که حالا من بهتون میگم که حالا چه چت جی پی تی فور که برای ما ایرانی‌ها بتونیم استفاده کنیم. دلیلش هم بهتون میگم که چرا. من بذارید وارد بشم. دوستان، این چت جی پی تی که من میخوام وارد بشم، خب این چت جی پی تی که من میخوام وارد بشم فور هست. یه اشتراکی هم داره که الان بهتون میگم. ببینید اشتراکشون هم اگر اینجا باشه، اشتراکش هم اینجا هست. خب پلاس هست، پرو هست، سازمانی هست. هر کدومشون چیزایی دارن که توی این قسمت‌ها نوشته شده. خیلی خوبه. اگه بتونید پرو یا حالا سازمانیشو بخرید، امکانات خیلی جالبی داره. ولی اگه میخواید تازه شروع کنید، پلاس هم خوبه، قیمتش مناسبه، بخرید. محدودیت‌هایی داره ولی خب کار شما رو راه میندازه. شما تقریبا میتونید استفاده خیلی خوبی ببرید، باهاش کار کنید. حالا من بهتون میگم که به چه روشی باهاش کار کنید که بتونید حالا بازخوردهای خوبی بگیرید. من توی ویدیوهای بعدی یه چیزی رو میگم که خیلی به درد شما میخوره و باعث میشه که سرعت شما خیلی بالاتر بره. و اگه میخواید تولید محتوا انجام بدید، اگه میخواید طراحی سایت انجام بدید، اگه میخواید هر کاری دیگه رو انجام بدید، با استفاده از این روشایی که من میگم بهتون